बिनतगान अजीज सलामुन अलैकुम। बंदे तकी आवेदी از تورنتو در خدمت شما راجع به یاد حافظ چند تا نکاتی چند تا سخنهایی در خدمت شما ارائه می کنم. محمد شمس الدین حافظ همینطور که ما میدونیم در 715 هجری به دنیا آمد و 76 سال زندگی کرد و در شیراز در قطع زمین خاک مصلا دفن شد. این نابغه روزگار جایی که دفن شده ما حافظیه میگیم. این در این سخنان میخوام که ارتباط حافظ با بر صغیر هند در خدمت شما ارائه کنم. اینجوری که ما میدونیم که تراجم و تفاسیر دیوان حافظ در انگلیسی، در فرنچ، در اسپانیولی، در آلمانی و دیگر زبانها حدوداً 150 ساله که ما داریم میبینیم، ولی از همه بیشتر کاری که در انجام شد اون بر صغیر هند بود. اونجا ما میدونیم که حدوداً 500 ساله که حافظ را میخونن، حافظ را خیلی دوست دارن و همینطور که میدونیم که این شاعر بزرگ که خودش گفته بود در وقتی که با بابا کوهی میرفت و مناجات میکرد و در غزل خودش نوشت که دوش وقت سحر از غصه نجاتم دادن و اندران ظلمت شب آب حیاتم دادن. این که لقمه‌ای که از حضرت علی گرفته، شما میدونی که چه معجز بیانی ایشون پیدا کردن. خودش میگه که من از شیخ سعدی و سلیمان استفاده کردم، ولی از همه بیشتر گر شما ببینی خواجو کرمانی خودش گفت که استاد غزل سعدی است پیش همه کس، اما دارد سخن حافظ طرز سخن خواجو. این تفاصیل که بیشتر شده راجع به دیوان حافظ، غزل حافظ، راجع به رباعیات و خطات و مثنویات و قصائد بیشتر از جنبه تصوفی یا از طرف دیگر جنبه رندانه و عاشقانه انجام شد. بیشترشون توجه نکردن که در غزلیات حافظ چه معانی و چه محاسن ادبیات و محاسن ادبی پیوسته این غزلیات و این شاعری است. همه طور که همه ما میدونیم که حافظ قرآن بود. ایشون از علوم اون زمان کاملا آگاه بود. می گفتن که مفتاح که مصنف سکاکی که عمده ترین کتاب علم بیان و علم معانی هست همیشه می خوند و زمشقری که کشاف تفسیر نوشت اون را حاشیه می نوشت و بخاطر همین خیلی شورای هند این را عرض کنم که حرف اشعاری گفتن. عرفی شیرازی میگه به گرد مرقد حافظ که کعبه سخن است، در آمدیم با عزم طواف در پرواز. یا صاحب تبریزی میگه صاحب چه توان کرد با تکلیف عزیزان، ورنه طرف خواجه شدن بی بصری بود. و همینطور
नासिर अली सरहंदी मिगे अली در بحر حافظ دست و پا می زند هر شب علی در بحر حافظ دست و پایی می زند هر شب کجا دانند حال ما سبکساران ساحل ها. فیضی میگه منم فیضی که در میدان معنی، منم فیضی که در میدان معنی چومن چابک سواری تیز تگ نیست بدا میدان این پاکیزه گفتار، بدا می ماند این پاکیزه گفتار که در دیوان حافظ نام سگ نیست. فکر میکنم که اون نسخه که فیضی داشت توش اون غزل نبود که حافظ نویش شنیدم که سگارا اولاد می بندی چرا با گردن حافظ نمی نہیں رسی. در شب غار هند یه چیز دیگر که با دیوان حافظ خیلی معروفه اون فال حافظه. ما میدونیم که سلطنت مغلیه گر کمک شاه ایران طهماسب نبود اصلا وجود نداشت. بعد از بابر همایون رفت، پادشاه همایون رفت و فال گرفت و با کمک طهماسب پیروز شد. یعنی اون فالی که با بسم الله الرحمن الرحیم بگن و بعد از دیوان حافظ را باز میکنن و هفتم شعر را میخونن از طرف راست. اینا مشهوره در هند که پسر حافظ که نومان اسمش داشت در برهانپور هند قبرش در یکی از جاهای مهم در برهانپور هست و عمده‌ترین نسخه های حافظ اطلاعی نوشته شده. حافظ شما میدونید که عاشقانه و رندانه اشعار گفته، ولی قصیده یکی یا دوتا هست، زیاد تعریف حکمران نکرده، هجو ننوشته و خودش دنبال تحصیل علم و شعر بود. هم عصرش که هم مدرسه بود محمد گلندام گر ایشون نبود فکر میکنم که این کلیات این دیوان حافظ ما نداشتیم. سو حالا این اشعاری که در بر صغیر معروفن چند تا شعری در خدمت شما ارائه میکنم که هرگز نمیرد آنکه دلش زنده شد با عشق، ثبت است بر جریده عالم دوای ما. جنگ 72 ملت همه را عذر بنا، چون ندیدند حقیقت ره افسانه زدن. ما در پیاله عکس رخ یار دیده ایم، ای بی خبر ذلت، ای بی خبر ز لذت شرب مداب ما. ای کبک خوش خرام کجا می روی بیس، غره مشو که گربه عابد نماز کرد. یه دو ستا شعرم هستش که اگر ترکت شیرازی بدا سارا دل مارا، بخال هندویش بخشم سمرخند و بخارا را. همینطور ز شعر حافظ شیراز می گویند و می رقصند سیاه چشمان کشمیری و ترکان سمرخندی. مسافرت یعنی وقتی که حافظ را تو بغداد دعوت کردن حافظ نرفت، وقتی که از اصفهان دعوت شد نرفت، از هندم 2 بار دعوتش کردن ولی حافظ نتونست هندم برسه. داشتم می گفتم که از بغداد
सुल्तान अहमद दावत करद हाफिज तो शिराज मोंत नारफ। वजीर इस्फहान अमाद दावत करद हाफिज नारफ। از هندوستان جنوب از دکن شاه محمود پول و سوغات فرستاد که تشریف بیارین، ما عاشق شما هستیم، کلام شما را دوست داریم، ولی نرفت. گفتن که رفت از شیراز تا لار و بعداً برگشت. یک حکایت دیگر هستش که رفت و کشتی هم سوار شد ولی طوفانی چیزی شد، بعداً اومد پایین و شعر سعدی خون که به دریا منافع بی شمار است، به دریا منافع بی شمار است، اگر خواهی سلامت برکنار است. از بنگالا سلطان غیاث الدین دعوت کرد، نرفت، فقط غزل فرستاد. دو تا شعر گوش کنید شما از اون غزل که خیلی معروفه در بر صغیر که شکر شکن شوند همه توتیان هند، زین قند فارسی که با بنگالا می رود، حافظ ز شوخ مجلس سلطان غیاث الدین، حافظ ز شوخ مجلس سلطان غیاث الدین غافل مشو که کار تو از ناله می رود. یعنی اونجا نرفت و حافظ زیاد خوشحال نمی شد از این ریاکاران زاهدان و عالمان بی عمل. به خاطر همی گفت که گر مسلمانی همین است که حافظ دارد، وای گر در پس امروز بود فردایی. و معروف ترین اون واقعه هم که با تیمور، که تیمور جلوش وقتی که این شعر خون که اگر آن ترک شیرازی به دست آرد دل ما را، به خال هندوش بخشم سمرقند و بخارا را. تیمور گفته بود که برای آباد کردن این سمرقند و بخارا من تمام دنیا را تاراج و برباد کردم، تو میخوای به خاطر یک خال معشوقت بفروشی؟ حافظ خندید و گفت در این با این وصف شما دینین که من در این وصف که افتادم با همین خرچای و قناعتای بی ثمری بود.